أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه نستغفره ونتوكل عليه. والحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير، سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين بالقاسم مصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين، ولا سيما على الثاني عشر الحجة المنتظر بقية الله روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من الآن إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. صلوات. پروردگار عالم را شکرگزار شسته که یک دفعه باز ما شما را توفیق شرکت در مجالس عزای حسینی را عطا کرد. درسگاه عظیم امام حسین علیه السلام مورا د شاگردی قبول کرد. موضوع بابت باید شکرگزار پروردگار عالم باشی. موضوع سخن از ما ازدواجی زندگی است که گفتی بعضی از نکات ضروری و عملی و بسیار مهم را باید زن و شوهرها خبر باشه برای اینکه کامیاب ازدواجی زندگی داشته باشه، یک موفق ازدواجی زندگی داشته باشه. به هر حال در حال حاضر شاید ټاپیک د درد ازنا بخره کی ازدواج کدن به هر حال ممکنه سالها تیر شده باشه از ازدواج چی، اما هیچ اشکال نداره. آدم چند سال بعد یک نوی گبی نور خبر شونه د عملی زندگی بلیش عمل کنه، هیچ مشکل نداره. مکتب از مو الحمدلله از این حواله هیچ قباحت قائل نیست. فرض که آدم پورا زندگی یک گبر خبر نبوده بلیش عمل نکرده، از مردوی یک روز پیش خبر بشنه دین امورم تشویق نمشته باید بلیشی عمل کنه دیگه، هیچ اشکال نداره. برای از اونایی که سالها زندگی ازدواجی شی و مشترک شده تیر شده، اونا عالی خبر شونه عالی بازی نکات رعایت کنه و زندگی خود مزید شیرین کنه. برای اونایی که تازه در رشته ازدواج منسلک شده برای اونا زیاد مفید است که به هر حال در عملی زندگی خود میتونه از این نکته ها و پوینت ها استفاده کنه. و جوانایی هم که به هر حال در رشته ازدواج منسلک نشده هر وقت منسلک شد بعضی پوینت ها اگر در یاد نماند به هر حال برایشنا مفید واقع شده میتونه. دیگه ټاپیکی است که باید طرفش خصوصی توجه داده شده. ما ای ټاپیک که اینجا در صورت مجلس مطرح منی، خب منی مجلس از خود خاص شرط و شرایط داره، از خود خاص ماحول داره. مثلا منی مجلس موس پروژکتر استفاده نمیتونه. ای درس ها و ای مجالسی که به هر حال در این ټاپیک مو گفتگو منی بلیش باقاعده پاورپوینت سلاید شو ها است که مو اینار در صورت درس باقاعده پڑھاو منی برای جوان ها. یو جوان هایی که نزدیک در ازدواج است در فاطمیه اسلامیک سنتر که بعضی هایشون شاید خبر داشته باشین، از شفاخانه کم پیش کی موری روی بری پارکینگ شفاخانه فاطمیه اسلامیک سنتر اونج موی سیشن ها را برای جوان ها میگیری. ابی رنگا وقتاً فوقتاً تا جوان ها بایا و از معارف اهل بیت علیهم السلام استفاده کنه. دیگه میتونه جوان ها میرنگا هر چند ماه بعد مو این سیشن را میلی
و بر چند ماه بعد نو جوانها در رشته ازدواج منسلک میشن دیگه. برای ازنا یک زمینه است، یک موقع و موقعیت است که باید وقتا فوقتا از این بحث ها استفاده کنه. اما بسیاریا شاید اونجی منی ازو کلاسیز شرکت نکنه، منی ازو کلاسیز نه امزو خاطر ما مناسب دیدم که منی مجلس هم باید ترافیکا هرچند سلاید شو و غیرش مو چلانده نمیتونی، هرچند که است ازو ملتی میدیا استفاده نمیتونی، لیکن نکات چی باید رسیده شونه. یک صلوات بر محمد و آل محمد. خب دی چند روز گذشته بحث های مقدماتی را بیان کردی و اصل موضوع خو منیش وارد نشدی که اصل موضوع را آخرای دی روزنامه مجلس یک مختصر بعض نکات مختصر را بیان کردی و از این شو به بعد که است طرفی اصل موضوع مای و دبریزو دیسکشن منی. بحث را بگم که بحث از ما از کجا شروع شده بود. بحث از ما اومدی درباره اهمیت ازدواج تاپیک را مطرح کردی از آیت ها و روایت ها. از بعد اومدی گفتی این ازدواج چقدر خوبصورت انجینیرینگ شده که تمام ضرورت های انسان مد نظر اشته، دانه دانه ضرورت های انسان را این ازدواج ما برطرف و منه و پورا منه. اگر ما شرط و شرایط مد نظر اشته این ازدواج زندگی را تیر کنیم. و از بعد اومدی گفتی یک تاپیک بسیار مهمی که بسیاری از جوانها و بسیاری از زوجها نمیتونه یک خوب ازدواج زندگی تیر کنه و وجهش عدم شناخت زن و شوهر است که مرد زن را نمیشناسه و زن مرد را نمیشناسه. این اردو دو الگ الگ مخلوقات است، این اردو دو الگ الگ کوالیتیز داره. من از چند شاو مو د دیتیل خوب د مفصل مای این فرق های که بین زن و مرد است اونا را بیان منی تا مو نسبت دیگه شناخت پیدا کنی. و بعضی از تاپیک های موضوع نه فقط د رشته ازدواج بلکه د تربیت اولاد هم بسیار اثر میندازه. د منی تربیت اولاد هم بعضی از نکات و بعضی از انفارمیشن و اطلاعاتی که داشته باشه انسان میتونه منی تربیت اولاد و نکات رعایت کنه و ضرورت های اولاد خوره از مختلف حواله پورا کنه. دیگه زی ولی بسیار مهم تاپیک است و هر چقدر شناخت زیاد شونه بین زن و شوهر امو قدر انسان میتونه از فول پتانسیل یزی خوبصورت رشته و بهترین و مقدس رشته از فول پتانسیل چی استفاده کن. اما هر چقدر اطلاعات کم باشه مثل دنیایی چیزا عالی یک سوپر کامپیوتر را گیر از ما وری آدم اگر بایر که ما درباره سوپر کامپیوتر هیچ انفارمیشن ندارم، هیچ فانکشنالیتی از خبر نیستم، طریقه کار از خبر نیستم، مرگ گرانترین سوپر کامپیوتر و بهترین سوپر کامپیوتر را میدم ماش استفاده نمیتم. اما می سوپر کامپیوتر اگر بایر اهل چیر بیده اونایی که واقعا اسپیشالیست هست برای امروز پرپازی که تیار میشه. شما خبر دارین سوپر کامپیوتر یک رنگ نیست، بخش مختلف پرپازا مختلف سوپر کامپیوتر تیار میشن. مثلا بخش موسمیات والا الگ سوپر کامپیوتر است، امی رنگ بخش شعبه های مدیکال الگ سوپر کامپیوتر است. آلونار بایر اگر د گیر از ما بیده ما نمیتونم مش استفاده کنم. چرا؟ اطلاعات ندارم درباره از معلومات ندارم. اطلاعات که نداشتم ممکنه ایگو بٹن چر بیزنم اولچا کستا خراب کنم شد اولچا ضربه بیزنم ورا دیگه اینجا ما میرنگ است. هر چقدر اطلاعات شوهر درباره زن داشته باشه و زن درباره شوهر داشته باشه میتونه مقدر از فول پتانسیل ازی خوبصورت رشته استفاده کنه. خب سلسله فرق ها را شروع منی. این فرق ها دانه دانه کی بیان منی عملی زندگی بسیاری از مسائل را یک ریزه فرق میتونه حل کنه و یک ریزه فرقی که انسان اطلاع نداشته باشه میتونه بسیار از مسائل را ایجاد کنه. بسیار از جنگ و جدل ها را یک اطلاع نداشتن میتونه ایجاد کنه. خب یک از فرق هایی که دیشا خدمت شما بیان کردی گفتیم ما زن و مرد از لحاظ جسم و جسمانیت فرق داره. مرد وره قوی وزنها و قوی کارها خلق شده، اما در مقابل زن وجود چه چیز رنگ است برای کارهای نسبتا کمتر قوی و سختتر که راحتتر باشه و آسانتر باشه. جسم زن برای زو تیار شده. یک مرد که است 50 کیلو گونیر بال میتونه، اما یک زن برایشی مشکل است 50 کیلو مگری که واقعا زحمت کشیده باشه، خواری کرده باشه، از ریزگی وزن و غیره بال کرده باشه میتونه، اما نرمالی خب یک معمولی فرق است. یک از دیگه فرق هایی که پروردگار عالم منی زن و مردشته از لحاظ مغز است که مغز زن و مرد چی داره بسیار از فرق ها داره. گفتم این باره ما امروز مدیکال و نفسیات ما ثابت منه.
ریسرچ ها مشنا مايمغا مغز زن کد مغز مرد فرق داره. مثلا دا اولنا شریک از فرقایش ما بیان کردم اگر یاد شما باشه. ما گفتم یک از فرقهایی که بین مغز زن و مغز مرد است اوی است که مغز زن تقریبا 10% از مغز مرد قدر ریزه تر است. البته این دا عقل زن کار نداره که مبازی ده میگه یار زنا کس نمیفهمه، زنا کس عقل چنا دا زانویش است یا دا پایش است. این گبا سراسر غلط است. این فلسفه ها داره. بیرال اگر مو د باز جایا مینگرنی زن کس خوب نمیتن کلکولیشن کنه. پروردگار عالم پرپسلی و رمورنگ خلق کده. پروردگار عالم عمدن و مقصد و هدف کی نسبت بخشی زی زن مد نظر داره. پروردگار عالم اور از قصد میرنگ خلق کده که بعضی چیزها رو انجام دادن نمیتونه. پس اوورال 10% مگه مغز زن از مغزای مرد کده 10% ریزه تر است. خب شما خبر دارین مغز انسان دو سفیر داره، دو حصه داره، یک طرفی راست یک طرفی چپ و هر دو حصه از خود مختلف کارایی داره، از خود مختلف فانکشن‌ها را انجام میده. مثلا طرفی چپ دماغ انسان طرفی راست بدن انسان را کنترل میکنه و طرفی راست دماغ انسان طرفی چپ بدن انسان را کنترل میکنه. خب طرفی چپ مخصوص کارها را انجام میده، طرفی راست مخصوص کارها را انجام میده. مو خیال من یار مغز دیگه بس تمام یک قصه نیه. هر دو حصه‌شی پرپزلی پروردگار عالم این قدر خوبصورت دیزاین کرده. واقعا امی آیت ها مو اگر دا کدزی معرفت و کدزی نگاه بای پروردگار عالم را آیت های شبیه خانی آیت های قرآن چی قدر واقعا لذت بخش مشنه. من سوره رحمان پروردگار عالم بار بار مگه چی مگه فبأي آلاء ربكما تكذبان که واقعا تو کدام نعمت های پروردگار را انکار منی. بیا مغز از خود تو چی قدر د خوبصورتی پروردگار عالم این مغز را دیزاین کرده. این مغز را دیزاین کرده. مثلا حصه چپی مغز مگه یک از کاراییش چی است که کتکلان ویژن چیزها را نگاه منه. کتکلان ویژن چیزها را نگاه منه. زیاد پیش پای خود تو نمونه. بعضی آدم‌ها دی خاصیت چی است؟ بعضی آدم هست که وقتی یک مسئله پیش میاد مسئله را فقط همون مسئله را میگرنه. اما بعضی آدم‌ها چی است؟ بعضی آدم‌ها خاصیت چی است که مسئله را د کلان سکرین میگرنه، د کلان پیکچر میگرنه. خب این کارایی مغز است. مغز طرفی چپ شی خصوصیت چی است که یک مسئله را د کلان پیکچر میگرنه، د وسیع پیمانه میگرنه. مسئله را فقط همون مسئله را نمیگرنه، ربط ازی مسئله کد مختلف مسائل اینا را میگرنه. اما طرفی راست مغز چی کار منده؟ طرفی راست مغز خصوصیت چیه که مسئله را جزئی میگرنه. بعضی آدما خبیر گفتم تمام چیزا را ساینتیفیکلی پروف شده اینا. بعضی آدما که فقط پیش پای خطوق منه. پیش پای خطوق منه مطلبش نه که مطلبی است. یعنی یک مسئله را د لیول ریزه میگرنه، د کلان پیکچر را توغ نمونه. اینا مطلب چی است که طرفی راست دماغ از نه زیاد فانکشنال است از طرفی چپ. طرفی راست مغز از نه حاوی است بله طرفی چپ شی. اینا هم خاطر جزئیات را میگرنه. امو مسئله را دمزو حد که است میگرنه. خب طرفی چپ یک از دیگه کارهایش چیه؟ طرفی چپ کلان مسئله بدن انسان را طرفی چپ که است کنترل منه. این طرفی چپ شر کنترل منه. خب یا انسان که بیلنس منه منی راه رفتو یا منی گشتو و ششتو دیده انسان بیلنس داره، بیلنس شاوت شونه. این بسیار زیاد کارایی داره که مغز انسان بسیار زیاد ریلیتید است که چیمای انسان. مو خیال منه که یار بیلنسی از ما همی که اراده کدوم بیلنس منم نه منی ازی مختلف فیکتر است. بریزی که باید تور پروف کنه که یار منی ازی مختلف عوامل است. ما ماهر نفسیات مگه تو استاده شو یک پای خوبال بگر، یک پای خوبال بگر چیمای قربان کو. امی که یک پای خوبال گیری تا که چیم تو واز سو خود خور بیلنس میتنی. این تجربه که هنزینش خانه رفتین تجربه که تمام شد. یک پای خوبال تا که چیم شون واز بیلنس تا نموپرین. امی که یک پای شون بال بشه چیم خو که بند بگیرین مینگرین منی چند سکند گا بیلنس شما اوت مشنه. چیم پس بسیار کارایی داره. خوبی بیلنس را کی کنترل منه؟ بیلنس را طرفی چپی دماغ انسان کستا کنترل منه. باز ایمیون سیستم انسان را طرفی چپ کنترل منه. برعکس از طرف راست چی کار منه؟ طرف راست کستا امی حصه احساساتی وجود انسان کستا منه حصه راست واقع است. یا کستا
امی قوه خیال انسان که انسان دیده برای سوچ ها منه مثلا خصوصا وقتی انسان منیگو مشکل گرفتار مشنه منیگو سختی گرفتار مشنه بخشی چیکار منه یک سلسله سوچ های را شروع منه بعضی آدما که د خودکشی یا کار شي د ازی لیول هامرسه مسئله شي قدر سخت نیه که مسئله قدر سخت باشه یا آدم بوره خودکشی کنه ایر چیز مجبور منه که بوره دست خودکشی بزنه یا اقدامات غلط بزنه او سوچ های منفی و سوچ های غلط هستی این فکرهایی که من خب اینال مگه انت کار شده بس در نتیجه دی انت مشنا یک سلسله سوچ های را برای خود تصور منه این سوچ ها را کدام حصه مغز انسان انجام میده طرفی راس مغز انسان اما اگر بیتنه ولی خیال خود قدرت داشته باشه شما توقین در بسیار از مشکلات زندگی 99% چیزهایی که انسان سوچ منه تمام شی غلط ثابت میشنه واقعش نموشنه 99% چیزها که انسان میرنگه ولی خود سوچ منه خیال پردازی منه برای خود منفی سوچ منه و یک دنیز نام که هسته محقق نموشنه یک دنیز نام که هسته صورت نمیگره یا 99% از صورت نمیگره دیگه این سوچ بسیار زیاد مهم است خب این سوچ را کی منه این خیال پردازی را کی منه طرفی راسی دماغ انسان منه خب این مغزی زن و مغزی مرد را وقتی مایرا منی ماشینای ام آر آی سکن منه مایا دازی نتیجه میرسه مگه مغزی زن منیشم نیورونز کی است گفتم دیگه رگهایی است که از موی کده چند صد گونه باریکتر است نیورونز مگه او چیکار منه اینا لینک است اینا یک حصه مغز را که دیگه حصه مغز لینک منه مگه منی زنا لینکی که بین حصه های مغز است چطور کنکشن زیاد است بین حصه راس و چپ زن کنکشن های مغز است بسیار زیاد است نسبت به مرد از مرد وقتی مغزی سکن منه مینگرنا حصه چپ مغز است کنکشن هایی که داره زیادتر منه حصه چپ است که حصه راس نداره حصه راس هم فقط مخصوص منه حصه راس زیاد کنکشن داره اما نسبت به زن الټه است زن کنکشن های طرفی چپ کت کنکشن های طرفی راس زیادتر است تا کنکشن های طرفی چپ کت طرفی چپ خب این خاصیت را شما توقین این خاصیت باعث مشنه که زن ات تایم امی اردو خصوصیت که گفتم که بین حصه راس و حصه چپ مختلف کارها را انجام میده زن مخشی طاقت را داره که حصه راس باید کارهای حصه چپ را انجام میده کارهای حصه چپ که است باید حصه کارهای راس را انجام میده زن دماغشی ای طاقت را داره امزو خاطر شما توقین زنا ات تایم پنج کارم میتونه سوزیم کټ منه د ټلیفون هم گم میزنه روی بروی آدم شته کزوم بندار منه ولی فون هم گب زره سوزیرم خوب برابر و د صحیح مقدار کټ منه وجهزی چیه وجهزی کی دماغزی اردو حصه دماغزی لینک است و لینکش بسیار قوی است لہذا ات تایم میتونه اردو حصه دماغ کی مختلف کارها یار انجام میده ات تایم ای میتونه مختلف کارها را انجام میده میتونه مختلف کارها را انجام میده یک ریسرچ شده مگونای بلش اٹیک فالج مایا دیدین بین زن و مرد اٹیک فالج مگه فرق داره اونایی که مردها بلش اٹیک فالج مایا مگه اونا تا مدت های بسیار طولانی را دیگه گفتگویشی او رنگ مثل اول وری سینه مشنه اما من زنا کی ریسرچ کده دیده زنا بسیار زیاد ریکاور منه چرا چون سه چپ شي گفتم سه راس کنترل نه اگر سه چپ دمیج چونه یاردو منش کنکشن قدر مضبوط است ای قدر کنکشن چیز زیاد است که سه راس ما چیکارونه بسیار از کارهای سه چپ را انجام میده امزو خاطر من زنا د من فالج و غیره کسر ریکوری شي بسیار زود است نسبت د مرده بسیار زود است نسبت د مرده امزو خاطر زنها ازیا ولا مگه اعصاب شم بسیار قویه این د حسابی جسمانی مرتکو قوی است اما از لحاظ لطافت و روحانیت کی قویه اعصابی زنا قوی است چرا پروردگار عالم این رنگا دیزاین کده بخش خاص هدف خاص پرپس و خاص مقصد و خاص هدف و خاص پرپس چی است تربیت ولی خدا است خداوند متعال مگه ما زن و مرد را کد مختلف خصوصیات خلق کردم چرا چون اینا باید کارهاش تقسیم بشه امزو خاطر شما توقین امروز یک از بدبختیایی که من غرب وجود داره ای است که ما زن را باید زن مثل مرد باشه ای که زن مثل مرد باشه ای ده حقیقت زن ظلم است چرا ظلم است چون زن خصوصیات چی فرق منه چون برای ازو کارها که پروردگار عالم مرد را خلق کرده زن را برای ازو کارها خلق نکرده
چرا؟ چون اینا خاص هدف داره. اما امروز یورپ مایا، غرب مایا، وست مایا، این دنیای پست مدرن مایا چیکار منه؟ مگه بای یاردوشیر باشه یا گرنگا باشه. خب موم بازی مخری مورم کستا دخترو از مورد صورت فیلم ها و در صورت دراما و در صورت مختلف چیزا بازی میده. اینا مایا مگان باید یک رنگا باشه. مرد سر سلوجا باید زنم سرخو لوچ کنه. خبر نداره کی کلان ظلم است، چون خاصیت زن نسبت به مرد فرق داره. زن برای دیگه پرپس خلق شده، زن برای تربیت ولی خدا خلق شده. مرد برای چی خلق شده؟ مرد برای کارهای سخت و زحمت کشیدو خلق شده. مرد برای ذی خلق شده باید کارهای بروره. اما زن رمای چی کار منه؟ د حسابی برابری و د حسابی یک رنگ بودن و شانه به شانه بودن مرد ما تمام کارها را د ذمه زن هم میزنه. اذن با توجه به ذکی ساخت از دی رنگ است که وجود یک انسان منه وجود ازی تربیت پیدا پرورش کنه. اما زن رمای را چیکار منه؟ مگه باوجود از اینکه توی رنگ دیزاین شده که یک وجود یک انسان منه وجودی است تو پرورش کنه، باوجود از باید تو چیکار کنی؟ باید مثل مرداوری بیتفی، مثل مردهاوری بیتفی. خو واقعا ظلم است در حق زن که باید زن را برابر مردها قرار بدی، مثل مردها قرار بدی. این دیگه خصوصیات داره. این نمیتونه مثل مرد باشه. خب مرد او ساخت نداره که یگو انسان را منه وجود خو کلان کنه، اما زن برای ازی چیز خلق شده. اور بیا تو بگی تم مثل مرد وری باید بوری از 9 بجه روز تا 5 بجه بیگار کار کنی. این ظلم است در حق زن. تم باید مثل مرد وری باید هر رنگ کالا که دل توشونه بوبشی، هر رنگ به حجابی. این ظلم است. نفسیات مرد نسبت به نفسیات زن فرق داره. اینال پیش مای دانا دانا فرق ها را بیان منه که بین نفسیات زن و نفسیات مرد چی فرق ها داره. مایا اشکال و اعتراض میندازنا. خب مرد کی 4 عرصه میتونه باید زن هم زن برای خلق نشده. این 4 عرصه که اسلام میگه برای خوشگذرانی نمیگه، بخشش شهوت پرستی نمیگه. این 4 عرصه خود فلسفه داره. پروردگار عالم یک مکمل نظام دیزاین کرده. این نظامی که باید در تمام حالات و شرایط باید چیکار باشه؟ جامع باشه، مکمل باشه و کامل باشه. پروردگار عالم برای دی جامعیت چی اسلام را هم دیزاین کرده. خب این اسلام باید در حالات جنگ هم باید چی باشه؟ از خود خود پورا باشه. اگر پروردگار عالم دیزاین میکرد که یک مرد بهتره یک عرصه کنه، خب منی تاریخ بشریت مودین دیگه جنگ ها شده. منی جنگ ها کی زیاد ممره؟ مرتیکو زیاد ممره. مرتیکو نسبت به زنان زیادتر ممنه منی جنگا. چرا؟ چون سپاهیا اینا است، جنگجوها اینا است، جنگ کردنی والا اینا است. باید یک جنگی باید که منی فرض جنگ جهانی دوم، سکند ورلد وار، مایا د حسابی لاکا که است مرد کشته مشنه. خب زنها تعداد چی زیاد مشنه. این زنها را نیازی سرپرستیشی، این زنها را نیازی احساساتیشی، این زنها را نیازی فکریشی، این زنها را مختلف حوالا کی اینا ضرورت داره. اینا کی پورا کنه؟ اگر نتونه یک مرد از یک زیاد ازدواج کنه، خب چی مشنه؟ انسانهای لاوبالی و انسانهای غلط من معاشره زیاد مشنه. انسانهای غلط امزو خاطر اسلام هم ده چیکار کرده؟ اسلام یک سیستم جامع تیار کرده. خواهرای مو که گوش مونه بسیاریا را نسبت به نمزی شبهات ما چیکار مونه؟ از اسلام بد زن مونه، از اسلام دور مونه. این بسیار روشن فکراره بیا کی تو کچی بیسکو دیگه گب نداره فورا ما میگه چرا این د حق زن ظلم است. مرد میتونه 4 عرصه کنه، زن نمیتونه 4 عرصه کنه. بابا تو اول بیا خصوصیات زن و مرد بفهم، جامعیت اسلام رو بفهمو که اسلام یک دین جامع است. اسلام برای هر قسم شرایط که است پروردگار عالم این قوانین را برای هر قسم شرایط دیزاین کرده که دیگه جای این دین بند نفته که برای انسان یک شرایطی باید این دین دیگه جوابگو نباشه. پس معنا نداشت که دین آخر باشه، دین پیغمبر زمو پیغمبر خاتم النبیین باشه، معنا نداشت. امزو خاطر پروردگار عالم خب این نکته ها اگر مو خبر داشته باشی، نه فقط شیطان نمیتونه مور گمراه کنه بلکه چیه مو هم دیگر میتونی از گمراهی بچاو کنی، از زندگی خو میتونی خوب استفاده کنی، از زندگی خو میتونی خوب استفاده کنی. پس نفسیات زن نسبت به نفسیات مرد فرق داره. خب خود از نام قبول دارم این چیز را، اما چون مفادات چی دزی گبا پساوا امی آدمام منیم یورپ را گپشی میگیرم. یک زنی که مای دفتر کار منه این زن وقت صاحب اولاد مشنه دفتر لازم است برش که باید شیر چوٹی بیده. خب اگر یاردو برابر باشه چرا زن نمیخوای چوٹی بیدی؟ خب درو خدا چی مفهمیم که زن کد مرد فرق داره. این مرد نمیتونه اولاد را شیر بیده، او کار زن است که باید اولاد را شیر بیده. این مرد نمیتونه اولاد ساتیسفای کنه، او کار زن است که باید اولاد ساتیسفای کنه. اما چون مفادات چی ده چی پسا مفادات چی دمزی ناراهای خوبصورت ده حساب ظاهر خوبصورت است، برابری
اسلام را مایه مگه اسلام د حق زن ظلم منه. اگر واقعا مو کم فکر داشته باشی، کم سوچ داشته باشی، کم اطلاعات داشته باشی، باید کمپیریتیولی استدی کنی که اسلام د حق زن ظلم منه یا این نظامی جدید، نظامی پوست مدرنیزم که استماعی د حق زن ظلم منه. کم اگر اطلاعات داشته باشی د واضح انداز فهمیده مشته که دنیای جدید امروز مایا د حق زن ظلم منه. این دنیای جدید مایا کرامت زن را و حیثیت زن را زیر سوال مبره، خاصیت زن را و کوالیتیز زن را چیکار منه زیر سوال مبره، از بین مبره، از بین مبره. لحاظا یک از فرقها بین زن و مرد چی است؟ یک از فرقها از لحاظی مغزی است. خب گفتم 10% مغز زن از مغز مرد کده ریزه است. 10% این 10% در کدام حواله ریزه است؟ یک از فرقهایی که بین زن و مرد است این است که مردی کو منی تصور کدوی فاصله و اسپیس مهارت داره، زن از این حواله کمزور است. زن نمیتونه فاصله ها رو خوب تصور کنه. این حصه دماغی که منی زن کم است پرپزلی پروردگار عالم ایرا میرنگا تیار کده، ایرا میرنگا خلق کده. چرا؟ چون کارهای برو و کارهای که فضا و سپیس و فاصله منیشی است او مخصوص است کی باشه؟ مخصوص مردا باشه. زنا مجبور نشنه باید کارهای مردار انجام بده، باید کارهای خب چون این منی دماغ زنها این خلیه های که فضا را و سپیس را اینا تصورونه کمتر است. اینترنشنلی ریسرچ شده پایلٹ تعداد مردا نسبت به زنا 92% زیادتر است. بسیار شاذ و نادر زنها پایلٹ تیار میشن. چرا؟ چون من پایلٹی کاری چی است؟ کاری سپیس است دیگه. ایده نخست دیگری باید باشه، ایده انزی انگل باشه، ایده انزی انگل جاز بالچنده، ایده انزی انگل باید جاز کسته چکر بیزنه. تمام کاری چی است؟ فضا است. و چون زنها از این حواله کمزور است پروردگار عالم کمزور نه که البته بلین زن کس نقص بگیری که تو ناقص العقل هستی، نه، پرپزلی هدفمندانه پروردگار عالم زن را میرنگ خلق کده. کارهای برو مشنه، کارهای شکار مشنه، کارهای جنگ مشنه، کارهای معاش مشنه. منیزو زن کس زحمت نکشه چون وظیفه زن یک چیزی دیگه است. مرد باید امزو خاطر شما تو خین اکسیدنت منی از کی زیادتر است؟ حادثات درایوینگ منی از کی زیادتر است؟ منی زنها زیادتر است. خودون ممینگر دیگه آجکل ड्राइवर زنها منی معاشره مو زیاد شد. زیاد میچای دی گاڑی را کی منی نالی میندازن. زیادتر زنا است. خب اونا قصور نداره. این مونیه که البته گیار موبیلیزنا یک چیزا ناخون شیخ منی که نه از یا والا کم اینا خدا میرنگه خلق کرده، اینا قصورش نیست. دماغ از اینا میرنگه دیزاین شده که نه سپیس را نمیتونه خوب تصور کنه. اینا خیال من 5 قریش فاصله خبر نداره که نیم قریش فاصله تا کی گم استیرینگ کیلمونه گامینگ نه چای دی گاڑی منی نالی رفته. تامین کرنا یا مثلا بعض اوقات गाड़ी की में खाए देखो रेजा गली कट करना या मसन डबल पार्किंग अगर में खाए करना पेश मुब्रा गाड़ी रा पास में रहा पेश मुब्रा पास में रहा पेश एक पिंजा दफा पेश पास बाद मिंग करनी या करिश या पंच करिश अजी खुलासा साइड लाइन के दूर इस्ताद में चरा चुनिना मनेजी تصور कदो कमजोर है بعض वक्त शिकार बचना بعض वक्त खातिर हमजी मसला मने जन शोहर मुमकिन जंग बालचू जन माय जीत मना نما ناب گرفتم جای فریج در خانه نقص خالیه ای بنده خدا فریج را میخران مایرن بازار سری درسن اندخته مایره حال کی مایره کی فیچ من مینگه نه فریج کټه جای ریزه است زنها زید نکنه خصوصا د او چیزای کی منیشی فاصله و مکان کی است متر است قشنگ چیکار کدین چټیپ ناب کی ای زحمت نه خوال تو بازار رفته ناپم نکدی یک دفعه واپس بای نزو کده کی باه پټه بالچونه تو زید کنی که بایی ای جای برای فریج نخص خالی نه 12 متر قالین خود 100% جای مشنه ما کمره چیه مرتکه مگه ما خود ما 11 متر تیار کردم میگه نه 12 متر جای مشنه ما قدم کدو ما قریش کدو ما ناب کدو ما میگه کمره ریزه قالین 12 متر چیکار شده کټه شده امی مسئله چیکارونه بعض وقت من زن شوهر جنگ بال
من زن و شوهر جنگ بالونه. مرد باید بفهمه که زن زیه والا ایج کچ بیسم نکنه که نه تو غلط مگی باید این چیزی بگیره قرار ناب کنه. خب عالمی مثلا اگر مرد خبر داشته باشه کاری پروردگار عالم امیر انگا تیار کرده این نمیتونه خوب اندازه را ناب کنه. سوخته نمش ندم ما طریق از گفتم تو گفت گوش نکردی. خب گفتی مرد خبر داشته باشه که این میرنگه این میرنگه نمیتونه خوب فاصله را ناب کنه خوب فاصله را اندازه بگیره. دیگه از خاطر ड्राइविंग منی زن و شوهر بازو قد کوری منگه دوی قص کچن نالیر ندیدیم گاڑی رسیده مرد وقتی گاڑی را دستی زندگی ذهن خور تیار ویل که زی واقعیت امکان داره هر چند مدت بعد رخ بفته هر چند مدت بعد کسته اتفاق بفته. چرا؟ چون زن میرنگه تیار شد میرنگه خلق شد. خب پس یک از فرقها بین زن و مرد چی است؟ فرقهای مغزی است که مغز از اینا فرق داره. مغز از اینا فرق داره. این یک فرق. خب یک فرق دیگه ای که بین زن و مرد وجود داره کی میتونه باعث مشکلات شونه باعث واقعا دوریا شونه باعث ناراحتی زن و شوهر شونه اوی است که خاصیتی چیم زن و چیم مرد است که هر دو چیمش هم فرق داره. ساخت چیمش نمیگی که یک چیمش کټه باشه یک چیمش ریزه باشه زو حالا نمیگی. از لحاظ تشخیص رنگ میگی از لحاظ دیدنی رنگ زن و مرد فرق داره. زنها را پروردگار عالم چیکار کرده؟ زنها را پروردگار عالم او رنگ خلق کرده که زنها میتونه بهتر رنگ را تشخیص بده زیاد شید زیاد رنگ را تشخیص بده. مرتیکو نمیتونه. مرتیکو از این حواله کمزور است. امی مثلا میتونه واقعا یک بلوغ مسائل را ایجاد کنه. بورا زن کالا بخره بایره مرد خانه بعد خاک دستر دو دازه پس نفته هم زیرن کالا خریده بودی بعد یفته رفته پیسر خرج کرده هم زیرن زن مگه نه وی رنگا نبود نه مگه ماست چیم خود دیدم مویشی دیدم امیشی دیدم ممکنه این مثلا چیکارش نه جنگ بالش. خب زن شیدهای مختلف را تشخیص میده. برای مرتیکو یک پینک کلر است. مرتیکو یک پینک مینگرنه چی مگه پینک را دا آزرگی گلابی مرتیکو یک گلابی مینگرنه اما زنها یک قطره شید سفید بنی گلابی زیاد شده مفهمه کی کزو گلابی فرق داره. ما وقتی میخواندم امی کوالیتی زن و مرد را امی در رفتم بخش رنگها از حوالی رنگها کم ریسرچ کردم در خیال چه منی گلابی چند شید وجود داشته باشه؟ چند؟ 4 شید. دیگه ایگو کسی دیگه چند شید در خیال چه وجود داشته باشه منی گلابی؟ چند؟ 50. 29,000 شید منی گلابی وجود داره. او که چیم انسان تشخیص داده 29,000 شید منی گلابی فقط وجود داره. زنها بسیار د خوبصورتی مفهمه. مرد ولی زن سوخته میشه تو یک رنگ کالا پس نه ماما می رنگ گرفتی این ماما می رنگ گرفتی روی بری مرد کی میره مرد یک رنگ مینگرنا اردوش اما زن چی مینگرنا فرق مینگرنا. قالین خوشگدور یا زن و شوهر پرده را زنم دیدم مردم دیدم در دکان قالین کی مورا مرد مگه اینی قالین میش منه زن مگه نه قالین میش نه منه اونو قالین میش منه. مرد اصرار منه زن چی مگه تو نمفهمی خدا نکنه که بگه مرد را بگه تو نمفهمی بس یک قیامتی صغرای دیگه. مرد عزیز شوهر عزیز پیش ناراحت نشو تو را میر که درباره رنگ ها زن گفت تو نمفهمی تو قبول کو بگیان مر خدا می تیار کرده ما نمفهمی یه جنگ اجبال نمیشه فساد اجبال نمیشه. قالین بیل کی خوش کنه زن خوش کنه چرا اون رنگ را زیاتر تشخیص میده اون معمولی فرق شیدها را زن تشخیص میده اما مرد نمیتونه تشخیص بده. برای مرد یک گری کلر دیده گری زن مور برای مرد کالای گری مید مرد مگه بایی ازی ما دارم زن مگه نه تو ازی نداری مرد یک گری مینگر را اما منه گری که است 500 شید گری وجود داره 500 مختلف قسم گری ها وجود داره. مرد تمام شد گری مینگر دانه دونیش اگر زیاد فرق باشه فرقایش مفهمه ایش گریک سیلور گریک سلیت گریک خدا خبر یک انواع و اقسام مختلف گری ها وجود داره. مرد اکثر شد یک رنگ مینگرنه اما زنها فرق مینگر لہذا از خاطر ازی امی کوالیتی را مردم بفهمه که بای ما این می رنگ هستم. زن منی از این چیزا تیز است کارهای رنگ و کارهای رنگ خانه مشنا خوش قالین مشنا پرده مشنا نالینچه مشنا اینا تمام تحویل اسکی کنه
تاویل زن کنه که تو چیم تو تیزه سلوت هم بیزنه که خدا تو ماشاءالله چی خوب خلق کرده تو چیم تو سری از مکده خوشحالم مشنه خوشحالم شد من زندگی لذتم اضافه مشه دی معمولا مرتکو از تعریف کدو عادت نداره اندان چی موسز اگر تعریف زن رکن یک تا زندگی بسیار شاذ و نادر مرتکو اگر باشه که تعریف زن رکنه الا اکثر مرتکو عادت نداره خب تعریف شي کنه که ان بھائی تو ماشاءالله چیم تو خدا این رنگ خلق یک دو زیاد رنگا رمینگن اون دست خود ناز منه که ما این رنگ هستم زندگی خود به خود کسته شیرین مشنک صلوات بخوان محمد و آل محمد. خب یک از خصوصیاتی و فرقهای بین زن و مرد یک از دیگه فرقهایی که بین زن و مرد وجود داره او چی است؟ او فهمیدوی بادی لنگویج است. مردی کو از لحاظ فهمی بادی لنگویج است دیده مو یک زبان داره که چی گپ میگی مثلا ما میگم برو میگم بیا این زبانی از ما است زبانی قالی از ما است که در ذریعه زبان خوب از ذریعه الفاظ مو گپ میگی یک دفعه که زبانی الفاظ گپ نموگی یک دفعه انسان که زبانی بدن گپ موگه ایچ گپ نموگی خالی انت جیه او فهمید بچه مو فهمید بچه امشب خانه رفتم بابا پوست را واس کده یک اینی ایر چی موگه ایر بادی لنگویج موگه که انسان در ذریعه بدن خو یا گور که انت اولاتای ریزر که ترش انت قبق دامنی تو منو مفهمه که بایی کار ما ایر موگه بادی لنگویج زنها موگه منی فهمی بادی لنگویج که بسیار مهارت داره ذاتن پروردگار عالم اینا را امیرنگ خلق کرد مرتکوزی والا چیه بسیار خطر البته این فرق هر کی مو مگی امکان داره بعضی مرتکو امو خصوصیات که برای زن بیان مشنه و خصوصیات داشته باشه مثلا یک مرتکای پیدا شونه که بگیار ما بادی لنگویج خوب مفهم دقیق مفهمم اصلا اوتا آدم کلان سپیشلیست هست منی ایجنسیز هست منی مختلف شعبه های فیلم هست اونا کارش چیه اسپیشالایزیشن منی بادی لنگویج است کلان انالیست هست سیاستدانا را بادی لنگویج چی است انالایز منه مثلا امی کی چندنا سیاستدانا چند مدت پیش آمد که آقای خامنه‌ای میلاوشت انالیستای بادی لنگویج است بادی لنگویج از نار باقاعده انالایز منه مگه پوتین را توخ مگه وقتی که پیش دیگه حکمران نمیشنه مگه این نمز دستایش واس پایایش واس پای خیک پای خود دراز منه این خاص مگه معنا داره که دیگه که میخوای بیشنه که دیگه میخوای چنبه میده کدام انداز چنبه میده دیدن پوتین که است یک از امزی صدرهای یورپی یونین بود خلاصا د اگزیکت دیاد نمونده کیه او کی مای کچ میلاو شدو قبل از اینکه دزو میلاو شنه چیکارونه چند منیت وری که سک خو بازی منه انالیستا مگه ای عملا توهین از آدم رکده یعنی سگ از ما است تو کده زیاد اهمیت داره این بادی لنگویج بسیار وسیع شعبه است بسیار وسیع علم است که بنی از اسپیشالایزیشن مشنه ما کیرنگ چنبدت سر خوگه تا کده چیم تو که چی معنا داره پای خگر واس کده شیشتک دستای خوگر جمع کده شیشتک دستای خو تمام چی معنا داره زن مگه منی از ذاتن پروردگار عالم زن را این میرنگ خلق کده که زن منی از مهارت داره چرا در مطابق از هدف است مثلا ریسرچ شده مادرها را چندان مادرها گرفت جمع کده از اولادایشی در مختلف شرایط گرفت ویدیو تیار کده یک دفعه اولاد گوشنا مشنا گریه من میگره ویدیوش تیار من یک دفعه اولاد ضرورت مشته که پمپرش بدلی کنه میگره ویدیوش تیار من یک دفعه مثلا گو ناجوری داره میگره ویدیو تیار من در مختلف حالات و شرایط اولاد میگره چیکار من ریسرچرا ویدیو تیار من خب ویدیو که تیار من این ویدیو را هم ایکا گور نشان میده هم بابا گور نشان میده آواز شیرم بند مونه که ایکا آواز گریر نشنوه فقط خالی چیز را بینگرنه فقط خالی حرکتی اولاد را بینگرنه اولاد مگه 92 چند فیصد مادره مگه هر ویدیو را که دید اور نگفته بود که ویدیو در کدام حالت گرفته شده اور خالی در مختلف گفته یعنی ویدیو در مختلف حالت ها گرفته شده اما ایر نگفته بود در کدام حالت گرفته شده مگه 92 چند فیصد مادره اگزکتلی او ویدیو که اولاد منیش گوش نبوده مادره فهمید که منی از این ویدیو اولاد ما گوش نه امزو خاطر داره گریم منی از این ویدیو که است اولاد ما کورش درد من امزو خاطر نیرنگا گریم منی از این ویدیو ای ضرورت داره و ایچه میخواد که پمپر از بدلیش نه ایچه میخواد که شیر بخوره ایچه میخواد که نان بخوره مادره اگزکت از بادی لنگویج اولاد فهمید که ایچه می چی ضرورت داره و چی میخواد
امی ویدیو را آورد مرتیکور نشان داد. هر ویدیو که نشان میداد مرد را گفتی چی میخوای؟ گفت کیک میخوای. هر ویدیو نشان داد نگفت که نان میخوای اینجی پیمبر. هر ویدیو نشان داد گفتی چی میخوای؟ گفت کیک رو میخوای. چون مرتیکو از این حواله فایل است. از این حواله فایل است. دیده بعض وقت این واقعا یک بسیار مسئله ساز مسئله است که مشکلات ایجاد کرده. بعض وقت بعض زنها برای شوهرای خوشک مونه یار دال می کچھ کالا ہے. بعضی از اوقات واقعا وسوسه های شیطانیه. این وسوسه های شیطانیه خارا گوش مونه. بعض اوقات اینا وسوسه های شیطانیه. اما بعض اوقات ریسرچرها میگه مرد وقتی درو یک کار را درو انجام میده خودش متوجه نیه، لیکن چون زن من بادی لنگویج بسیار مهارت داره میفهمه که یار یگو از نرمال هٹ کی است. برای مرد شاید نرمال باشه، مرد متوجه نمیشه، اما زن متوجه میشه که از نرمال هٹ کی درو بازی اکتینگ هر درو انجام میده، بازی بادی لنگویج ازی ایر نشان میده که یار یگو کاسه زیری نیم کاسه زیری کاسه است، دال می کچھ کالا است. امزو خاطر چیکار میشه؟ حساس میشه. امزو خاطر حساس میشه. لازم امزو خاطر زنها دروغ مرد را هم در بسیار از موارد خوب تشخیص میده. مرد خیال نمیفهمه، اما چون خبر دارین دیگه منی باقاعده نفسیاتی تست است. مثلا یک از تست پلیگراف است. پلیگراف چیکارونه؟ یک تست است که منی دروغ تشخیص میده. از لحاظ کیمیکال ریاکشنز که منی مغز انسان مشنا دروغ را تشخیص میده. مختلف ماشینا د منی جان د میزنه د دیست دم بازو سوالا پرسان. باز اگر انسان دروغ بگه چون خبر داره ما دروغ میگم، این دروغ وقتی منی مختلف دماغ انسان مختلف کیمیکال ریاکشنار که صورت میگیره منی بدن انسان آثار از ظاهر مشنا. این پلیگراف تست خصوصا منی چیزی زیاد مشنا، منی امزی ایجنسی و غیره که ایجنسی ازی تست زیاد مشنا. یگور که مثلا گرفتار مونه میخواد بفهمه سوال جواب نه تو یعنی کار کدی نکدی ومگه نه نکدی باز مگه یار اگر دیگر رنگ صابین دنز مگه بایر زیر تستی پلیگراف بایر فیت کو امی کی دروغ بگه فهمیده مش. زنم قدرتی چیه؟ امی حسی تشخیصی دروغ شی قوی است. در بسیاری از موارد گفتم کار شیطانه، در بسیاری از موارد وسوسه شیطان است، اما در بسیاری از موارد زن متوجه میشن، زن مفهمه. زن مفهمه که یار اینی مسئله است. ای اگر مرد را اینی کار نمونه، یعنی اولاد اگر اینی کار نمونه بعض وقت دیده بابا نمفهمه که اولادی کو مسئله داره، اما ایکا فورا مفهمه. چرا؟ از چال چلن یزو برای بابا هیچ فرقش نمفته. بابا خیال نمو چوک چوک شده رای اولاد، اما ایکا دقیق است. نمگه هیچ چوک چوک از کم دیگر رنگ است. چوک چوک از کم دیگر رنگ. امی رنگ زنا منی خام می رنگ است. فلانی مگه بسیار مغروره. چیکار کرده؟ مگه ما استایل از فهمیدم که بسیار مغروره. وی واقعا پروردگار عالمی خاصیت داره که از استایل و از تاوبال شدوی چیم و از تاوبال شورددوی سر یک بلوک چیزها را ذاتاً مفهمه. خداوند متعال ایرا امیرانگ خلق ده که بسیار از چیزها را مفهمه. خب این فرق یک از دیگه فرق های است که بین زن و مرد وجود داره. یک صلوات بخوان بر محمد و آل محمد. خب آمی آخری فرق را گفته زحمت های شما تمام. یک از فرق های دیگه که بین زن و مرد وجود داره او است که ریسرچ ها ثابت مونه که زن آوازهای آیسته را بهتر از مردم میشنوه. مردم معمولا آوازهای کچه موچه موچه کلان کلان آوازها را میشنوه. ریزه ریزه آوازها را این مرد میرنگه دیزاین شده که زیاد متوجه نمیشنه. خب امی مسئله ممکنه واقعا مسئله ساز شونه من زندگی زن و شوهر. خدا مثلا زن و شوهر را اولاد داده. ای اولادم چیه؟ ماشاءالله بدخویه. شاو گریه مونه. شاو پورا شاو جیغ میزنه. ایکا لازه بال میشنه. مرد چیه؟ خواه است. صبح که مردی که بال میشنه زن چیز را میندازنه؟ یک فساد میندازنه که تو چقدر به احساس مردی ما اینجا پورا شاو این الغر بغیر کردم. پورا شاو این الغا گریه کرد. مرد میگه خو گریه کرد ما خلا آواز گریه اجر نشیدم. این مزید زن را سوختم. آن میگه تو موتا به احساس بودی از روز اول تو میتا به احساس بودی. چه احساس نداری؟ گبی احساس و نه احساس نیست. مرد میرنگه نمیشنوه. آوازهای آیسته را خصوصا نمیشنوه.
اولاد ریزر خبر دارین دیگه ام شماری آواز شمنه آوازای کلان نمشنه منه آوازای ریزه مشنه مرد امی رنگ دیزاین شد مرد اگر مثل زنی آوازدار میشنوید پورا شاو بیدار مبود بس صبح کی برو رفت کاری برو کی مکده لہذا امی رنگ دیزاین شده خواهرا اگر متوجه باشه که یار مرد امی رنگ است قصه جنگ و جدلش نمیرسه نوبت دا مسئله مسائلش نمیرسه وقت مشخص کنه 3 گنټه مان الغره شاو بغل منم اگر گریه کدوش منم 2 گنټه توش کو 2 گنټه توش اگر زن و مرد متوجه زی فرق باشه بودم بسیار از موارد جنگ و بسیار از موارد ناراضگی اتوماتیک از بین مور دیگه شوهر زن نمگه تو به زن شوهر نمگه تو به احساس است او مفهمه که امیرنگ است اردوش دیساید بنا بیرال ما انزی وجهتا انزی وجه نلغروش من تو انزی قصبجتا انزی قصبجا نلغروش کو زبات کسته برو خاو کو خب یک ریزه فرق است یک معمولی فرق است اما میتونه بسیار از مسائل زندگی و مسائل زندگی ایتنیه که یک دفعه اچنبم و یکو مسئله بایا بسیاری از مسائل که در طلاق میرسه بسیاری از ازدواج ها که لذت ازدواج از منش ختم مشنه لذت زندگی از منش ختم مشنه رفته رفته ختم مشنه ایتنیه که یک دفعه که اچنبم بپره این زندگی پاش پاشونه نه امیر انگریزه جمع مشنه ای زن احساس نه که مرد به احساسه ممکنه نگام کچ اما د درون دل خواسته چون خبر نداره که مرد دیزاین امیر رنگشت ای به احساس نیه اگر دیگه موارد کنه به احساسی ویشی گفته نمیته خبر دازی موارد اگر فرض کو آواز نلغشر بیدار نمونه معنیش اینه که به احساس است معنیش است که نمیشنوه گوشای زی نمیشنوه کاری خدا دادی ہے نسبت د ریزه آوازه اگر یکو دفعه زن شوهر رو تو کرسته سوختم نشنه بگان ما خدا مرا میده تیار کرده که ما نسبت د باز آوازه کرستم خوب نمیتونم بشنو بسیار از مسائل از پیدا شده پیش شکار مشنه ختم مشنه اگر امی معمولی فرق اگر امی معمولی فرق رو ایگنور کردی چیکار مشنه امی ریزه ناچاقیه ریزه ناراضگی ریزه ناراحتی آهسته جمع مشنه و یک روز کسته پارا مشنه ممکنه 10 سال بعد نتیجه خو نشان بده ممکنه 20 سال بعد نتیجه خو نشان بده 20 سال بعد ممکنه نتیجه خو نشان بده خب 20 سال جمع شده رفته این مسائل چرا چون آگاهی نبوده اطلاع نبوده آگاهی و اطلاعات کی نبود نتیجه شکار مشنه تلخی زندگی مشنه زندگی انسان تلخ مشنه و خوبصورتی خوره و لذت خوره و جذابیت خوره از دست میده از بعد انسان میرسه دزو جایی که مگه بیسوزو بیساز تیر کده بور دیگه بیرال الله هیچ کار نمیشه تیر کده بور وجهشی کوتاهیای خود انسان هست چون ما کوتاهی کردیم ما رفته یاد نگرفته ما رفته زحمت نکشیده که بوری یاد بگیری لذا گرفتار از این مسائل و مشکلات شده دیگه امید است ان شاء الله که جوان های از ما خواهرا و برارای شادی شده از ما ان شاء الله بهتن این مسائل رعایت کنه و او خوبصورتی و جذابیت زندگی خو دوباره بهتن من زندگی خو واپس بیره و یک عاشقانه و لذت بخش زندگی را انشاءالله تیر کنه دست توسل دراز من طرفی اهل بیت علیهم السلام امشاو میخوایم که جوان امام حسین علیه السلام توسل کنیم که حضرت علی اکبر علیه السلام ولی اکبر کی دزی شب و روزها سرش بالای نیزه بلند است الله اکبر تاریخ نقل کردم گئی قافله هر جایی که مو رفت د فرنٹ سپاهیای بود که د دست نیزه بودند بلی از اون نیزه ها سرهای مقدسی اهل بیت و یاران امام حسین علیه السلام بالای نیزه رفته یک از سرها سر علی اکبر است که د چی خواری و دچی زحمت های امام حسین علی اکبر جوان کده بود حضور کده بود پدر های که اینجا ششته اولاد های جوان دارین خبر دارین که جوان چی د خواریا و زحمت ها جوان چی قدر خون جگر مخری پدر و مادر کی اولاد را جوان کنه اولاد را کلان کنه اما خدای چی پدر را لاش پر شده جوان رو نشان نده مثل علی اکبر
راوی مگا حضرت علی اکبر آمد خدمت امام حسین علیه السلام. از پدر اجازت خواست. بابا جان اجازت میدان است؟ آیا اجازت است علی اکبر باید میدان؟ امام حسین فورا اجازت داد. اما تاریخ نقل منا تاریخ مگامی که امام حسین علیه السلام حضرت علی اکبر را اجازت داد. مگر دید تاریخ نقل کده که رنگ چهره امام حسین پریده، دیگر رنگ چهره امام حسین بدلی شده. امام حسین گئی طرف صورت علی اکبر تو منا گئی دستای علی اکبر را میگره بوسه میده، گئی علی اکبر را بخل منا. اما الغرض علی اکبر آماده میدان منا. علی اکبر فرزند ما برو د میدان د زودی تو رسول خدا کد حوض کوثر آب حوض کوثر سیراب. علی اکبر سواری گوڑا مشنا سواری گوڑا مشنا طرف میدان رہی مشنا. اما یک پدری پیر از پس علی اکبر آواز میده علی اکبر فرزند ما کی تر خون جگر خورده بزرگ کدو تو کی ٹکڑے جگری از ماسته. علی اکبر پدری پیر تو یک خواهش داره یک تمنا داره. علی اکبر تا کی د میدان نرسیده بار بار سر خو چکر ده روی خور پدری پیر خور نشان بدی تا پدری پیر تو زیارت یستره بیتنا. تاریخ مگه علی اکبر سر خو چکر ده پس دوخ چی دیده پدری پیر را دیده دید محاسین چی سفید شده کد حسرت بری نگاه علی اکبر را توغ منا. علی اکبر مایا د میدان امام حسین و حضرت عباس مایا د بلندی استاده مشنا تماشا منا. حضرت عباس استاد جنگ علی اکبر است. جنگ دو حضرت عباس علی اکبر را یاد داده. وقتی حضرت عباس مینگرنا که مثل علی مرتضی و علی اکبر جنگ منا. اما یک دفعه تاریخ گواست که علی اکبر مایا روی گوڑا را طرف امام حسین علیہ السلام منا مایا پیش امام حسین علیہ السلام میرسا. بابا جان علی اکبر تشنگی جان چر میگرا. علی اکبر تشنگی را دیگه برداشت نمیتنا. حتی من بدنی علی اکبر قدر طاقت نمنده کی تلوار ربا من بدنی علی اکبر طاقت نمنده که باید تلوار ربال کنه. یک دفعه امام حسین فکر منه که ای حسین کد زیدان خو از دستای رسول خدا شیر خورده از ناخنای رسول خدا شیر جاری شده. مگه علی اکبر فرزند بیا زبان خو من دانی حسین بیل شاید از خاطر از او شیر تاثیر خور نشان میده و تشنگی است میده شونه. اما مگه وقتی علی اکبر زبان خور میره نزدیک دانی امام حسین فورا زبان خور واپس کشمنا. بابا جان زبانی است تو از دانی از مگر زیاد خشک است تو از مگر زیاد تشنه تو از مکه زیاد تشنه است. و امام حضرت علی اکبر دوباره طرف میدان رہی مشنا دوباره طرف میدان تاریخ نقل منا مقامی کی جدا مشنا از امام حسین علیہ السلام روی گوڑے علی اکبر طرف دل دشمن مشنا مایا من دل دشمن مایا من دل سپاهیا اونار فی النار منا. اما یگلین نیزه گرفته استاد آیا مگه قسم مخرا تاکہ داغی علی اکبر را گلے دل حسین لیشتو گناہای ربها تمامی ربها د ذمه از نیزه را بال منا وار منا پلے پہلوی علی اکبر ایچی وقت نیزه پلے پہلو میں لگا خون سرازیر مشنا و علی اکبر علیہ السلام از گردنی گوڑا میگرا کولے علی اکبر تام اپرا. امام حسین چی مشاہدہ منا امام حسین مشاہدہ منا تلوار ہا بال مشنا دروی ہوا نیزه ہا بال مشنا. علی اکبر منے حلقہ دشمن ہاستا تلوار کسی کی کتل کرش تلوار استا کت تلوار مزنا کسی کی کرش نیزه استا کت نیزه مزنا. بی بی زینب سلام الله علیها مگه وقتی که علی اکبر در میدان جنگ رفت ما وضعیت حسین را دیدم حسین بیقرار است گئی استاده مشنا گئی تاشوره بله زمین مشنا دوباره استاده مشنا سوار زلجنا شد بله زلجنا سوار شد طرفی بدنی علی اکبر مایا راوی مگه وقتی رسید نزدیک علی اکبر از بله زلجنا تاره شده بدنی از خود خورانداخت از بله زلجنا بدنی از خود خورانداخت ولی بدنی علی اکبر راوی مگاول دیدو امام حسین سرخ بله زانوای علی اکبر میلا. اما قلب حسین قرار نمیگیره آوازی گریه حسین بلند مشنا. یک وقت دیدم حسین مایا صورت خو بله صورت علی اکبر میلا و دا آوازی ألا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. خدای به حق محمد و آل محمد اسلام و مسلمین و تشیع سر بلند بفرما. کفر کفار و منافقین و تکفیریت را نیست و نابود بفرما. با آمادگی از مد ظهور امام الزمان علیه السلام تعجیل بفرما.
اتفاق و اتحاد رمانی مؤمنین روز افزون بگردان. مؤمنین مؤمنات ذوی حقوق از ملتمسین دعا جمع حاضر بانیان مجلس خدمت گزارای دین، خدمت گزارای ازاداری ابا عبدالله الحسین علیه السلام، هرچی مشکلات گرفتاریات در برطرف بفرما، هرچی حاجات در برآورده خیر بفرما، هرچی مریضی در شفای عاجل و کاملتا بفرما. ای قلیل عبادت ها و توسلات را تمام از ما به حسن وجه قبول بفرما. ثواب از این مجالس در مرحومین از ما برسان. جوان های از ما را شر شیطان محافظت بفرما. جوان های از ما را دنیا امتحانات دنیا و آخرت کامیابی نصیب بفرما. خدای مؤمنین مؤمنات که بیگناه اسیر است به حق اهل بیت جلد از جلد رهایی نصیب بفرما. زمینه ازدواج جوان های از ما جلد از جلد فراهم بفرما. مرحومین از مرکز اهل بیت محشور بفرما. داخل برای تمام مرحومین جميع حاضر، مرحومین مؤمنین مؤمنات، علماء شهداء و رفاه. رحم الله من قرأ الفاتحة مع الصلوات.